بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان خوش آمدید به دومین درس ما از بخش لینوکس کامند. در این بخش ما درباره بیسیک فایل ادیتینگ که چه قسم میتونیم یک فایل ادیت کنیم. فایل چیه؟ مثل که ما شما در ویندوز پروگرام ورد داریم، ورد پد داریم، نوت پد داریم. به می شکل اینا چی هست؟ یا تکست ادیتور ها هست در کامپیوتر. در بخش لینوکس و یا در بخش دیبیان و کامند هست یا ما از چی استفاده میکنیم؟ از نانو و ویم. که نانو و ویم چی هست؟ یا یک تکست ادیتور ها هست. توسط ما میتونیم که ما یک تکست یا یک کامند های خود اسکریپت های خود ران کنیم، سیف کنیم. خب چه قسم میتونیم میره ما شما یک فایل جور کنیم؟ سعی کنیم اگر ما بیایم دی داش ls کنیم، ls داش l کنیم که لیست کنه با ما. گفتیم وقتی که فایل باشه با ما چی نشان بده؟ ببینین علامه داش که باشه او با چی هست؟ فایل. و دیگه هم چی هست؟ txt یعنی تکست ادیتور است که اسکریپت ها هست که باید جور کردیم. ببینید اگر ما بخوایم یک تا فایل نو جور کنیم چی نوشته میکنیم؟ مثلا نوشته میکنیم که touch test file.txt. این چی میکنه؟ با ما یک فایل جور میکنه. مثلا ببینید ما در این لیست خود با نام تست فایل نداریم. وقتی که ما نوشته کنیم touch test file.txt اکستنشنش هست، انتر کنیم، بعد از او ls-l کنیم، ببینین با نام چی یک فایل جور شد. مثل که ما در یک دسکتاپ یک رایت کلیک میکنیم یک ورد جور میکنیم، ولی در بین از او کدام فایل نیست. چی شد؟ یک فایل تکست، یک نوت پد، یک نوت جور شد و اکستنشنش چی است؟ ببینین اینجا علامت داش هست. گفتیم وقتی که داش بود او فایل است و اگر دی بود درایو و دایرکتری هست، اگر ال بود لینک هست. پس این چی است؟ یک فایل است. وی یوزرهای گروپ هایش هست که در بخش پرمیشن ها میخوانیم. این فایلش ببینید زیرو، یعنی هیچ سایز نداره. در کدام چی وقت جور شد؟ جولای 28 جور شد. چند بجه جور شد؟ 6:58 دقیقه. این ساعت است که جور شده بعد این فایل. خب اگر ما بخوایم که ببینیم که مثلا در بین از این فایل چی است، چی نوشته میکنیم؟ cat test file.txt. ببینید کات نوشته که هیچ چیز بمونه. چرا نشان باخته که در بین فایل ما هیچ چیز نیست یا کدام محتویات ما در بین از اون نوشته نکردیم. و اگر ما مثلا بخوایم کی را ادیت کنیم چی میکنیم؟ نوشته میکنیم که نانو چی است؟ نانو یک تکست ادیتور است. مثل که ما شما یک فایل جور میکنیم، اورای ورد پد اوپن میکنیم، اورای ورد اوپن میکنیم، اورای مایکروسافت ورد اوپن میکنیم. این نمیشه. این نانو یک تکست ادیتور است. میگیم که نانو بعد از چی میتونیم؟ نام فایل خود میتونیم. توسط تاچ یک فایل کریت میشه ولی داخلش محتوی چیز نوشته نمیشه و توسط نانو میتونیم هم فایل جور کنیم هم در بینش ادیت کنیم. مثلا نانو اگر بخوایم یک فایل جدید جور کنیم بعد از اون مثلا میتونیم تست فایل 1 یا تست فایل 2. اگر بخوایم فایل قبلی خود ادیت کنیم چی نوشته میکنیم؟ نانو بعد از اون تست file.txt. میخوایم که فایل قبلی خود با نام file.txt هست در بینش ادیت کنیم. نانو نوشته میکنیم فایل تکست نام فایل و بعد از اون اکستنشنش انتر میکنیم. ببینید به این شکل یک صفحه جدید باز میشه که در این ما چی میتونیم که انتر کنیم. Hi, this is our first file. Thanks. خب سعی کنیم در پایین ازی بعضی آپشن ها داریم. اینی علامه که هست به معنای کنترل است. میگه کنترل جی را بگیرین هلپ است، کنترل اکس را بگیرین اگزیت است، کنترل او را بگیرین رایت است، کنترل آر را بگیرین رید فایل است، کنترل دبلیو بگیرین وی ارز، کنترل بک سلش ریپلیس میشه و کنترل کی را بگیرین کات است، کنترل یو را بگیرین پیست است، کنترل تی را بگیرین اکزیکیوت است، کنترل جی را بگیرین جاستیفای است، کنترل سی را بگیرین لوکیشن است، کنترل علامه تیره که بگیرین لاین است که گو تو لاین میره براتون علامه دشه. ام و یو را بزنین اندو میشه، ام و ای را بزنین دی تو بشه. ای باشه. کنترل او ببینید میگه فایل نیم تو رایت. اگر ما بخوایم که تغییر نام بدیم میتونیم که اینجا تغییر بدیم، میگیم نه این می فایل که آوردیم بین می فایل سیوش کو انتر میکنیم. بعد از اینکه انتر کردیم چی میشه؟ فایل سیو میشه. خب وقتی که فایل سیو شد چی میکنیم؟ اگزیت میکنیم. اگزیت ما چی هست؟ کنترل ایکس بزنیم اگزیت میشه. خب ما وقتی کنترل بزنیم به سر لاین. خب چی بود؟ ls-l فایل ما چی است؟
تست فایل دات txt گفتیم که چی میتونیم محتویاتش رو ببینیم کات تست فایل دات txt انتر کنیم. ببینید در بینش ما پیشتر کات کردیم کنترلش ما کامند استفاده کردیم با ما محتویات نداشون پیشتر فایل ما سفید بود. حالا که دیدیم چی نوشته hello hey this is our first file thanks. مثلا ما اینجا میگفتیم غلط کردیم. ببینید ما واسه هلو چی نوشته کردیم هی نوشته کردیم. خب پس چه قسم ما این میتونیم ادیت کنیم؟ پس همون کامند نوشته میکنیم که nano text file dot txt انتر میکنیم. ببینید داخل فایل ما رفتیم میم سر خط نوشتهش میکنیم که هلو را جور کردیم. مثلا تغییرات آوردیم اگر دیگه هم لاین ها بشون این همون کامند کنترل او سیوش میکنه انتر کنترل اکس اوت میکنه ما را بریم سر خط کنترل ال بزنیم یا کلیر نوشته کنیم کامندیم ls-l فایل ما را نشان میده. بخوایم محتویاتش رو ببینیم چی نوشته میکنیم کات تست فایل دات txt ببینید محتویاتش چیزی که تغییرات که آوردیم چی کرد با ما سیوش کرد. خب اگر ما بخوایم یک فایل دیگه جور کنیم بیشتر ما اول توسط چی جور کردیم؟ توسط تچ کامند جور کردیم. حالا میتونیم که مثلا توسط نانو هم دایرکت جور کنیم و ادیت کنیم در بینش. بیشتر خب مثلا تچ سعی کنیم باز هم اون تچ نوشته میکنیم که test2.txt ls-l فایل ما جور شد. ولی در بین دو که اگر ما بریم چی نوشته کردیم test.txt هیچ چیز نیست. test2.txt ببینید سفید است. کلیر میکنیم میریم از طریق چی؟ نانو هم جور میگیم. مثلا نانو نوشته میکنیم test3.txt انتر کنیم ببینیم سفید نانو وقت میشه. به نام چی؟ به نام تکست test3.txt دیگه نوشته میکنیم this is my get file for test. Thank you. چی میکنیم؟ سیف کردنش کنترل او ببینید نتیجه از ما نام همون نام را که نانو نوشته کردیم میتونیم جمع تغییر بدیم نام شکل نام دیگه بدیم هم انتر میکنیم و کنترل او سیف کرد و کنترل اکس اگزیت میکنیم کلیر میکنیم که سر خط بیم نوشته میکنیم که ls-l ببینید test3 موجود شد. فایل ما چی است؟ با نام test3.txt. خب اگر بخوایم که در بین دی چی است چی نوشته میکنیم تگ کات test3.txt انتر میکنیم ببینید در بین چی است this is my test file for test thank you regard. فرق بین کات و نانو رو بفهمید. نانو یک تکست ادیتور است. کات بر طرف محتویش به ما نشان میده. وقتی که ما کات نام فایل را نوشته میکنیم دو ادیت کردن نمیتونیم. وقتی که نانو نوشته میکنیم میتونیم ادیت کنیم. مثلا میخوایم با تست3 را تغییرات درش بدیم پس چی نوشته میکنیم که nano test3.txt وقتی که ببینید آمد میم نوشته میکنیم پایین بریم update my file control o save enter control x exit clear ورخط ls-l long list نشان میده فایل های ما را بخوایم محتویات چون کات test3.txt ببینید نشته ما لاین که اپدیت کنیم ما اپدیت لاین. خب دوستان این بود طریقه استفاده از فرمت از تکست ادیتور نانو. ما هم بعض ادیتورهای خوبتر داریم یعنی قوی‌تر داریم که به نام ادیتور ویم او را در بخش درس‌های بعدی بخیر انشاءالله که او درس هم میخوانیم. و یک چیز دیگر هم متوجه باشین سعی کنین ما اگر مثلا سعی کنین تست3 هست اینجا با ما تاریخشانشون رو 75 دقیقه تست3 اگر بخوایم که مثلا هر باری که ما تغییراتی که میاریم این مودیفیکیشن میشه. ببین مثلا می یک بار دیگه هم nano test3.txt سعی کنین اینجا چند حاله 75 دقیقه است. اگر ما مثلا انتر کردم میم داخل تکست نانو میشم یک لاین دیگه هم اضافه میکنم
فاینال فایل. مثال یک چیز داشته کردم، کنترل او میکنیم سیف شوه و کنترل اکزیت میکنیم. کلیر که سر خط شوه، ls-l میکنیم که لیست نشان بده. ببینید که تایم تغییر کرد، پیشتر 75 دقیقه بود و 77 دقیقه. هر بار که شما تغییرات میارین و مودیفیکیشن میکنین، این تغییرات میادش. تغییرات چی بود؟ مودیفیکیشن، یعنی آخرین باره که تغییرات دی آمده ده اینه. ببینید اینی است، مثلا 8 جولای banner.txt است. اگر ما بخوای میره تغییرات بیارم، ببینید ما یک بار اگر لاگین شوم، صرف لاگین شوم، چون یک اسکریپت مثلا این مثلا نوشته میکنم که نانو banner2.txt. ببینید اینجا هلو است، یک اسکریپت تست است. صرف ما لاگین شدم دایش، کنترل او سیف، پس سیف میکنم، کنترل اکس کلیر میکنم. کلیر متوجه باشین که کنترل ال هم کلیر میکنه، ls-l کنم. ببینید 77 دقیقه تایمش تغییر کرد. تاریخ کریشنش چی است؟ 8 جولای، ولی تایمش 77 دقیقه تغییر کرد. خب دوستا یک چیز دیگه هم است که اگر ما بخوایم توی امین نانو یا تکست ادیتر ما اینستال است و یعنی چی نشته میکنیم؟ نشته میکنیم که وچ نانو. اگر در صورتی که این اینستال نبود با ما هیچ کامند نمیده بر ما. اگر باشه با ما آدرسش نشان میده که در کدام آدرس این می تکست ادیتر یا نانو ما اینستال است. which.in نانو نشته میکنه، انتر کنید. ببینید این اینستال است the user depend on نانو. مثال ما اگر بخوایم که ویم چی کنم، ویم همه یک تکست ادیتره نشان تکست ادیتره. مثلا اگر نشته کنم پای ویم اینستال است و یعنی با ما چی میشه نشان میده که این چیز نشان، چون باختر که ویم اینستال نیست. میبینی ویم ای چیز با ما نشان نداد، چون ویم هنوز اینستال نکردیم. در برنامه دیگه بخیر طریقه اینستالیشن ویم هم بر شما نشان میده که چه قسم، مثلا اگر نانو اینستال نبود در تکست ادیتر نانو اینستال نبود چه قسم اینستال کنین، اگر ویم نبود و دیگه اپلیکیشنی بخیر در فای بعدی میاد. یعنی فقط ویچ هر کامند داره که بخواین، مثلا که با اینستال است در لینوکس یعنی از استفاده میکنید. ویچ نشته میکنید، بعد از او ناممو پروگرام و یا ادیتر و یا سافتویر تون نشته میکنید، براتون نشان میده. اگر اینستال بود ببینید به این آدرس براتون نشان میده، اگر نبود نشان نمیده. خب دوستان این بود درس دوم. با ما باشید ان شاء الله که در درس‌های بعدی درس‌های خوبتر و بهتر را بر شما. لطفاً ویدیوهای ما رو شیر کنین با دوستایتان، لایک کنین، کامنت کنین تا برنامه‌ها و پروگرام‌های بهتر را به خاطر شما تهیه کنیم. روز خوش، خدا نگهدار.